سلام، دکتر امیر عباس مشاری هستم و اینجا اندوفوکس. اینجا ما متمرکزیم بر هر آنچه پیرامون اندو میگذره. کیس امروزمون، چیزی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم، یک کیس دنس اینوجینیشنه. چیزی که روی تصویر میتونیم ببینیم یک پیت پالاتالی دندون لترال بالا و چیزی که در رادیوگرافی دیده میشه ساختار رادیو اوپک داخل فضای رادیولوسنت کانال ما. اینجور آنورمالی ها میتونن منتج بشن به نکروز شدن دندون خیلی زودتر از بلوغ دندون و بدون اینکه نیاز به پوسیدگی خاصی وجود داشته باشه. پس من توی یک فرد بزرگسال با این نما میبینم که قبل از بسته شدن اپکسش دچار نکروز پالپی شده. حالا ممکنه عوارضش رو سالها بعد نشون بده، چیزی که ما اینجا توی این کیس در یک فرد بالغ داریم. نمای کلینیکی رو ببینیم. این نما همون پیت پالاتالی هست که از همینجا میکروارگانیسم ها وارد میشن و شروع میکنن به ایجاد آلودگی فضای پالپ. در باکال که نگاه میکنیم چیز خاصی نمیبینیم. ممکنه یک تغییر رنگ تاجی رو ببینیم به سمت خاکستری که نشون دهنده نکروز میتونه باشه. برای شروع درمان این کیس باید دقت بکنیم که فضای آناتومیک آنورمالش ما رو به اشتباه نندازه. پس اولین چیز محل درست شروع اکسس و جهت درست شروع اکسسه. اون پیت پالاتالی که من دارم بهترین جا برای شروع اکسس من هست، محل و نقطه درست شروع اکسس. حالا اگر بخوام ببینم که در چه جهتی باید این اکسس من پیش بره و سمت و سوش به طوری باشه که ایجاد گوجینگ یا ایجاد پرفوریشن های مختلف در سطوح مختلف به خصوص سرویکو باکال رو نداشته باشیم، باید خیلی دقت بکنیم به سطح باکالمون و جهتگیری سطح ریشه در فضای باکال. میبینید که عین یک دندون عادی ما اومدیم اینیشیال اوتلاین فرممون رو در روی سینگولوم و اختصاصا در این کیس بر روی فضایی که پالاتال پیتمون وجود داشت شروع کردیم به تهیه کردن. توی این کیس ها برای اطمینان، حالا تو هر کیسی که ما فکر میکنیم نکروزه، میتونیم بیایم به صورت تست کویتی بدون بی‌حسی هم کار رو شروع بکنیم. ولی الان میبینیم بعد از بروز اکسپوژرمون در ناحیه باکال کاملا بافت نکروتیک دیده میشه در داخل فضای پالپی که با سوند هم وقتی تحریکش میکنیم هیچ بلیدینگی توش ایجاد نمیشه. کاملا یک بافت از بین رفته است و کاری که من باید اینجا بکنم برای تکمیل اکسس هم فقط اینه، یه فرز بلند توربین که میتونه سیف اند هم باشه بهم کمک میکنه برای گسترش دادن اکسس و حذف اون بافت دنتین سقف پالپ چمبرم. خیلی موقع توی این مرحله کل اون ساختار دنسیندنتی که ما داریم حذف میشن و عملا ما بعد از تکمیل اکسسمون چیزی باقی مانده از این دنسیندنت نمیبینیم. خوب دقت بکنید ببینید ما الان اکسسمون کامل شده و توی کانال داریم یک فضای خالی از پالپ، یک پالپ نکروتیک، مقادیری بافت نکروتیک در ناحیه اپیکال میبینیم که وقتی تمیزش بکنیم عملا حتی اپیکال فورامنمون که اینجا هنوز یک اپیکال اوپنینگ هست رو هم میتونیم ببینیم. بعد از تهیه اکسس من همیشه ایزولاسیونم رو تکمیل میکنم، یعنی اگر جایی لیکیجی وجود داره بعد از تهیه اکسس هم با اپلای کردن رابر دم مایع میام و اون نواحی رو لیکیجش رو برطرف میکنم. این میتونه خیلی بهم
کمک بکنه برای اینکه نشت بزاق نداشته باشم، برای اینکه شستشو دنده هام به داخل دهان بیمار وارد نشن. و حالا شروع میکنم به آماده سازی و پریپریشن. هر دندونی که باشه اول بعد از اکسس ما یه شستشو با سرم میدیم که ببینیم با چی روبرو هستیم. من شستشو دادم و دیدم که با این شستشو یه مقداری بلیدینگ از ناحیه پری‌اپیکال رو تحریک کردم. این بلیدینگ حتی میتونه پاس باشه، میتونه چرک باشه و ترشح چرک خب توی همچین دندونی خیلی دور از ذهن نیست. یه نکته‌ای که در طی روند درمان این دندون ما با هم خواهیم دید اینه که ما مکانیکال پریپریشن حد اقلی رو داریم. ما دیواره های آجیمون خیلی ضعیفن، پس اصلا نیازی نداریم که دوباره چیزی از دیواره ها برداریم. فقط کافیه که پالپ رو برداریم و بعد از برداشت بافت پالپی نکروزه اونجا رو به صورت شیمیایی شستشو بدیم، هیپوکلوریت سدیوممون رو اکتیو بکنیم و کمک بکنیم که این اکتیو شدن هیپوکلوریت سدیم به کمک ابزارهای سونیک به علاوه حجم بالای هیپوکلوریت سدیمی که ما استفاده میکنیم به همون این اجازه رو بده که ضد عفونی کردن رو به میزان کافی انجام بدیم. یعنی هر چی تو کیسای دیگه ما زمان میذاریم روی پرپ مکانیکی، اینجا تمام اون زمانمون میره برای پرپ شیمیایی و ما عملا نیازی به پرپ مکانیکی نداریم. ببینید من دارم هیپوکلوریت سدیم رو با سونیک اکتیو میکنم. سونیکی که دارم استفاده میکنم نوکش سایز 35، خب سایز کانال من خیلی بیشتر از اینه، پس اجازه میده که آزادانه نوک ابزار سونیک هم در داخل کانال حرکت بکنه و این حرکت کردنه اجازه رو میده که کامل هیپوی من فضا رو اکتیو بکنه و در چندین مرحله کانالم رو با سرم شستشو میدم و مجدد با هیپو این کار رو انجام میدم. توی این کیس خاص من حدود 10 میلی لیتر هیپوکلوریت سدیم فول کانسنتریشن استفاده کردم، یعنی رقیق نشده. اینجا دقت بکنید. حالا من میخوام کانالم رو خشک بکنم، چون سایز کانال خیلی بزرگه اومدم از انتهای یه کن کاغذی 80 استفاده کردم. نوکش 80، ولی 80 هنوز برای این کیس من خیلی سایز کوچیکیه، پس من میام از تهش استفاده میکنم که سایز خیلی بزرگتری داره و برای خشک کردن و اتمام اینسترومنتیشن هم، در واقع ارزیابی اتمام اینسترومنتیشن هم استفاده میکنم. خشکش میکنم ببینم هنوز نشت خون یا نشت چرک یا ترشحات کیستیک توی اون ناحیه وجود داره یا نداره. حالا کاری که ما باید انجام بدیم تصمیم گیری برای طرح درمان این کیسه. یک بار دیگه رادیوگرافی اولیه رو ببینیم. ما اپکس بازی داریم که با هیچ کوتاپرکایی نمیتونیم استاپ بگیریم، پس میریم به سمت اپیکال و باز توجه کنید من هرچه MTA توی این فضای اپیکال باز بذارم از انتهای کانال خارج خواهد شد، پس من باید بیام یک بریر رو در انتهای کانال توی بافت پری اپیکال، تاکید میکنم توی بافت پری اپیکال قرار بدم تا بتونم MTA رو روش پک بکنم. این بریر میتونه یه ماده کلاژنی یا ژلاتینی قابل جذب باشه، مثل ژل فوم رایج ترین چیزی که در اختیار ما هست. میبینید من قطعات ژل فوم استریل رو توی ناحیه اپیکال قرار میدم و حتما دقت میکنم که از انتهای اپکس اوور بشه، چون من میخوام این رو توی پریودونشیوم قرار بدم و باز قطعات دیگری رو بهش اضافه میکنم تا زیر دستم احساس یک سد اپیکالی بکنم. سد اپیکالی با یک فشار متعادل دستم.
که بتونم ذرات MTA رو اونجا قرار بدم. برای این کیس شاید این قطعاتی که میبینید حدود نصف یه دونه ژل فوم هست و حالا میتونم بیام MTA رو که با قوام ماسه خیس آماده کردم توی ناحیه قرار بدم و پکش بکنم با پلاگر با سایز مناسب که بره کاملا بشینه روی ناحیه بریر اپیکالی که من گذاشتم. اون سیت اپیکالی که من درست کردم اینجا به دادم میرسه. من دیگه قرار دادن MTA هم فوق العاده سریع و راحت شکل خواهد گرفت و اینکه من با کیفیت بیشتری و تراکم خیلی بهتری میتونم MTA یا هر ماده کلسیم سیلیکاتی دیگه‌ای که میخوام توی اون انتها قرار بدم رو متراکم بکنم. این میتونه MTA باشه، میتونه بایودنتین باشه، میتونه سمسمنت باشه یا سرامیک سرد باشه. از تمام اینها میشه استفاده کرد. من با یک مسینگان خمیده و یک ببینید با مسینگان الان دارم قرار میدم توی ناحیه زیر اوریفیس MTA رو و با پلاگر سایز مناسب یعنی بزرگترین سایزی که به ناحیه اپیکال من میرسه هلش میدم نم بره پایین و اگر جایی احساس کردم که رطوبت بیش از حدی توی MTA هم وجود داره با یه دونه پیپر پوینت بزرگ یه ذره پکش میکنم. این هم به پک کردنش کمک میکنه و هم به جذب کردن رطوبت اضافهش که تاکید میکنم رطوبت اضافه، چون وجود رطوبت برای ستینگش الزامی هست. ببینیم ما الان داریم خیلی خوب با بزرگ نمایی سد اپیکالی که قرار دادیم رو میبینیم. این سدمون چقدر باید باشه؟ این سد باید حدود 5 میلیمتر باشه. این 5 میلیمتر رو میتونیم با این رادیوگرافی پری اپیکال موازی تاییدش بکنیم. با توجه به حالا مهارت و تجربه‌ای که من دارم توی این کار، من رادیوگرافی تهیه نمی‌کنم چون از سرعت کارم کم میکنه، ولی قطعاً اگر شما تجربه، مهارت یا سرعت کمتری دارید یا میخواید اطمینان بیشتری از کیفیت پک کردن MTA چه تراکمش چه طولی که قرار گرفته به دست بیارید، حتما توی این مرحله رادیوگرافی پارالل پری اپیکال بگیرید که ببینیم حدود 3 تا 5 میلیمتر MTA توی ناحیه اپیکالمون با تراکم خوب پک شده و این به ما کمک میکنه که ما به راحتی بتونیم به مرحله بعدی بریم. اگر دیدیم که دندونمون نیاز به پست نداره یا در ناحیه کرونال اگر ما 5 میلیمتر MTA رو گذاشتیم دیگه 4-5 میلیمتر فضا واسه گوتا نداریم، روش نیازی به گوتا نیست، کامل میتونیم با MTA پرش بکنیم. همیشه بعد از MTA گذاشتن روی دیواره های ما یه مقداری آلودگی MTA وجود داره که من نیاز دارم تمیزش بکنم. اینجا از یک فایل 80 که دورش یه پنبه پیچیدم، پنبه مرطوب کمک گرفتم که اون دیواره ها رو تمیز بکنم و میبینیم که تقریبا دیواره های من از وجود MTA پاک شده، چون من میخوام قسمت کرونالم رو با گوتاپرک های تزریقی پر بکنم و فقط در چند ثانیه با تزریق گوتاپرک ها توی ناحیه و پک کردنش. اگر گوتاپرک های ما حدود 5 میلیمتر یا کمتره در یک مرحله، اگر بیشتر از 5 میلیمتر در چند مرحله هر 5 میلیمتر رو در یک مرحله تزریق میکنیم، پک میکنیم. اضافه گوتاپرکا و سیلر رو حتما تاکید میکنم که سیلر هم باید استفاده بشه. اضافهش رو از پالپ چمبر پاک میکنیم تا تغییر رنگ های تاجی آینده رو حذف کرده باشیم. هیچ کدوم از این پک کردن ها نیاز به نیروی آنچنان قوی ندارند که بخوان ما رو دچار عوارضی چون شکستگی های ریشه بکنن. بعد از تمیز شدن ریشه تمیز شدن تاج میبینیم که ما یه تاج تمیز، یه گوتاپرکای خوب و پک شده و تطابق با دیواره ها یافته داریم و حالا میتونیم بیایم یک ماده تمپوراری
قابل اعتماد رو روش بذاریم. من اینجا از پانسمان های لایت کیور استفاده کردم که با تزریقش توی ناحیه میتونم اطمینان حاصل بکنم که تطابقش با دیواره ها خوب هست. با تزریق آرومش میتونیم اطمینان حاصل بکنیم که ویدی داخلش وجود نداره و بعد از کیور کردنش اضافاتش رو بگیریم که هایپر اوکلوژن نباشه. میبینیم بعد از کیور شدنش تغییر رنگش به ما نشون میده که روند ستینگش به صورت کامل اتفاق افتاده و ما هیچ مشکلی برای مرخص کردن بیمار نداریم و این رادیوگرافی پایان درمانمون. مرسی از توجهتون. ما رو لایک و سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی.